سلام بر شما، من نازنین معتمدی هستم. در این برنامه از 37 درجه با انجام یک آزمایش روی خودم بهتون نشون میدم که چقدر خوردن فقط یک پیتزا میتونه رو سلامتی رگ‌های بدن تاثیر منفی بذاره و بعد چند راه موثر و ساده بهتون یاد میدیم که بتونید این تاثیرات منفی رو کمتر کنید. همینطور در ادامه این برنامه آیا واقعاً خوردن روزانه یک سیر جلوی ابتلا به سرماخوردگی رو میگیره؟ با بچه‌ای که زورگویی و قلدری میکنه چطور باید برخورد کرد؟ چطور میشه بهش کمک کرد؟ تقریباً هممون میدونیم که خوردن غذاهای چرب، فست فود و فوق فرآوری شده رگ‌های قلب رو سفت و سخت میکنن و در نتیجه گردش خون و اکسیژن رسانی رو دچار اختلال میکنن. اما چقدر؟ برای پیدا کردن جواب این سوال رفتم دانشگاه استون در برمینگام و یه پیتزا خوردم. محققان اون دانشگاه قبل و بعد از خوردن این پیتزا وضعیت رگ‌های منو بررسی کردن. متاسفانه نتیجه نه تنها برای خودم بلکه برای تیم تحقیق هم تکان دهنده بود. کمتر غذایی به اندازه پیتزا برای من لذیذه. همه میدونیم که غذای سالمی نیست، ولی یه دونش نمیتونه انقدر مضر باشه. میتونه؟ اومدم به دانشگاه استون در شهر برمینگام، جایی که متخصصان بررسی میکنن که خوردن فقط یک پیتزا چه تأثیری روی رگ‌های بدن میذاره. صبح ناشتا دکتر راسل اول از سرخرگ اصلی دستم اسکن آلتراساوند میگیره. بعد فشار خون رو در شریان بازوم بالا میبره و 5 دقیقه در اون حالت نگه میداره. و بعد یک دفعه رها میکنه. اینطوری حجم زیادی از خون وارد سرخرگ دست میشه. هرچی رگا سالمتر باشن برای عبور خون بیشتر سریعتر خودشونو باز میکنن و این پارامتریه که یه بار قبل از خوردن پیتزا و یه بار بعد از خوردن پیتزا اندازه میگیریم. قطر سرخرگ دست از 31 سانتی متر به 36 سانتی متر افزایش پیدا کرده که خیلی قابل ملاحظه است. معنیش چیه؟ نشون میده رگات خیلی سالمن و دقیقاً همونطوری عمل میکنن که ازشون انتظار میره. حالا وقتشه که بری و پیتزات رو بخوری. واقعا نمیدونم نتیجه این آزمایش چی باید باشه که من از لذت خوردن پیتزا محروم کنه. بعد از 3 ساعت دوباره آزمایش رو تکرار میکنیم تا ببینیم آیا خوردن این پیتزا روی عملکرد رگ‌هام اثر گذاشته یا نه. قطر سرخرگت شده 28 سانت. معنیش اینه که الان رگات نمیتونن برای مدیریت افزایش جریان خون به راحتی قطرشون رو تغییر بدن. یعنی چی؟ مثلا اگر به هر دلیلی یک دفعه جریان خون در رگ‌هات زیاد بشه، چون رگ‌ها نمیتونن به راحتی قطرشون رو بزرگ کنن، فشار زیادی به دیوارهای رگ‌ها وارد میشه. در طول زمان این به لایه درون رگی آسیب میزنه و وقتی این لایه آسیب ببینه چربی اضافی در اطراف محل ذخیره میشه و این باعث گرفتگی رگ‌ها و در نهایت بیماری‌های سرخرگ کرونری یا سکته میشه. تا وقتی این تغییر رو روی نمودار ندیدم متوجه عمق فاجعه نشده بودم. نتیجه برای خود منم ترسناکه. دقت کن که ستون دوم تقریباً نصف ستون اوله. یعنی اینکه بعد از خوردن یک غذا با کالری بالا و یک نوشیدنی، یعنی وقتی چربی و شکر زیادی خوردی، توانایی رگ‌هات برای گشاد و تنگ شدن تقریباً نصف شده. اگه یه غذای سالم‌تری می‌خوردم چه اتفاقی تو رگام می‌افتاد؟ ما دیروز عین همین آزمایش رو انجام دادیم، اما به جای پیتزا از فرد خواستیم تا چغندر پخته یا لبو بخوره. یک کاسه لبوی رنده شده. میدونید که میزان مونوکسید نیتروژن در لبو بالاست. ببین لبو چقدر تونسته واکنش رگ‌ها رو بهتر کنه. دقیقاً برعکس پیتزا. چه غذاهای دیگه‌ای حاوی مونوکسید نیتروژن هستند و چرا این ماده این تأثیر رو داره اصلا؟ غذاهایی مثل اسفناج، چغندر، آبتره بیشتر از همه حاوی این ماده هستند، ولی در مجموع همه میوه‌ها و سبزی‌های تازه مقداری نیترات دارند. مونوکسید نیتروژن اون ماده‌ایه که امکان افزایش قطر رگ‌های خونی رو ایجاد میکنه. غذاهایی مثل پیتزا که چربی و شکر بالایی دارن یا تولید مونوکسید نیتروژن رو مختل میکنن یا طول عمر این ماده رو کوتاه میکنن. چقدر طول میکشه که عملکرد رگا بعد از خوردن یه غذایی مثل پیتزا به حالت اول برگرده؟
احتمالاً حدود 6 ساعت بعد از مصرف غذا که غذا هضم میشه و بدن شروع به استفاده از ذخیره انرژی اون میکنه، باید شاهد بهبود این وضعیت باشیم. اما واقع گرایانه اگه بگم، برای یک فرد سالم احتمالاً حدود 12 تا 14 ساعت طول میکشه تا به حالت طبیعی برگرده. ولی آیا این آسیب تو بدن میمونه و انباشته میشه؟ بله، اثر تجمعی داره، به خصوص که خیلی از ما هر 4 تا 6 ساعت یک بار در طول روز غذا میخوریم. برای همین وقتی این روند رو ادامه میدید، اثرات مخربش هم روی هم انباشته میشه. Can you compare a healthier pizza? اگه پیتزای سالم تری بخوریم چی فرق میکنه؟ پیتزای سالم‌تر، این دوتا کلمه رو نمیشه کنار هم گذاشت. فکر کنم اگه مثلا روی پیتزای شما مقدار زیادی اسفناج باشه، شاید کمی از این اثرات منفی رو جبران کنه، اما مسئله اینجا همه غذاهای پرکالریه. بنابراین اگه شما میزان کالری، میزان شکر و میزان چربی غذاتون رو کم کنین، حداقل از لحاظ نظری نباید اینقدر تاثیر منفی ببینید. شاید اگر کلی غذای حاوی مونوکسید نیتروژن کنارش بخورید، بخشی از تاثیر منفیش رو بتونید خنثی کنید، ولی وجود این عارضه کماکان بارز خواهد بود. آیا شما آزمایش مشابهی رو در مورد بقیه غذاهای حاضری هم انجام دادید؟ نه، این اولین موردی بود که انجام دادیم، اما دوباره باید بگم که اصل ماجرا تغییری نمیکنه. ما به یک غذای خاص نگاه نمیکنیم و چیزی که بررسی میکنیم ترکیب تشکیل دهنده اون غذاست. توجهمون روی میزان کالری اون غذا و مجموع محتوای چربی و شکر اونه. بنابراین باید انتظار داشته باشین که نتیجه یکسانی بگیریم. یعنی نتیجه برای همبرگر و سوسیس و اینا همش یکیه؟ بله، سیب زمینی سرخ کرده، سوسیس، دقیقاً همه این موارد. اما اهمیتش چیه؟ وقتی سالمیم، بدن به خوبی میتونه تغییر جریان خون رو مدیریت کنه. اگه بدن نیاز به اکسیژن و خون بیشتری داشته باشه، قطر رگا رو بزرگتر میکنه. مثلا وقتی داریم ورزش میکنیم، رگ‌هایی که به ماهیچه‌ها میرن خودشون رو منبسط میکنن تا خون بیشتری به عضلات برسونن. همزمان رگایی که به روده و سایر اندام‌ها میرن قطرشون رو کوچیک میکنن چون نیازی به خون بیشتر ندارن. حالا اگه چند ساعت بعد از خوردن پیتزا بخواید ورزش کنید، قلبتون تندتر میزنه و جریان خون پرفشارتری به داخل رگ‌ها میفرسته. اما چون رگ‌ها نمیتونن منبسط بشن، فشار خالصی که به دیواره رگ‌ها میاد به شدت بالا میره و به دیواره داخلی رگ‌ها آسیب میزنه و یک مقدار چربی در اطراف نقطه آسیب دیده تجمع میکنه. حالا اگه این اتفاق در سرخ رگی بیفته که خون رو به قلب میرسونه، میتونه منجر به سکته قلبی بشه. اگه این تجمع چربی در سرخ رگی رخ بده که خون رو به مغز میرسونه، میتونه سکته مغزی ایجاد کنه یا در اندامهای دیگه منجر به بیماریهای قلبی عروقی بشه. البته این اتفاق بعد از یک وعده غذا یا 10 وعده غذا رخ نمیده، اما قطعاً در نهایت رخ خواهد داد، چون که این روند اثر تجمعی داره. میفهمم که نمیشه کل این غذاها و بقیه غذاهای فوری و الکل و اینا رو برای همیشه کنار گذاشت، ولی من همیشه میگم آدم زندگی میکنه که ازش لذت ببره و گاهی اجازه داره که خودش رو به همچین غذایی مهمون کنه. فقط هر از گاهی خودتون رو مهمون کنید و حواستون باشه که این تبدیل به عادت نشه. اما آیا میشه این آسیب اونقدر کم کرد که با عذاب وجدان کمتری بتونیم از خوردن پیتزا لذت ببریم؟ بله، 3 تا کار میشه کرد. اول ورزش، اما زمانش خیلی مهمه. مطالعات نشون دادن که باید 18 ساعت قبل از خوردن غذای پرچرب ورزش کنید. این کار باعث میشه چربی خون بعد از خوردن غذا کمتر بالا بره و تغییرات تو رگ‌هامون هم کمی تعدیل میشه. بنابراین اگه میخواین پنجشنبه شب یه پیتزا بخورید، باید چهارشنبه عصر به خاطرش عرق بریزید. کار دوم اینه که به جای اینکه پیتزا رو در رستوران بخورید، میتونید پیتزای آماده رو از فروشگاه بخرید. چون در رستوران نه میزان نمک و شکر و چربی مشخصه و نه معمولاً کالری، در صورتی که در فروشگاه همه این اطلاعات رو روی برچسب مواد غذایی با رنگای سبز، زرد و قرمز میتونید ببینید. مثلا پیتزایی که من خوردم 2000 کالری داشت، اما مشابهش در سوپرمارکت حدوداً نصف اون کالری داره. بعضی از مارک‌های پرفروش اینجا در بریتانیا هم در وبسایت‌هاشون اعلام میکنن که ارزش غذایی پیتزا چقدره و توصیه‌هایی هم به مشتریاشون میکنن. مثلا پیتزای دومینو به مشتریاش توصیه میکنه که هر نفر یا یه دونه پیتزای کوچیک سفارش بده، یا اگه پیتزای متوسط یا بزرگ سفارش داد فقط 3 برش ازش رو بخوره.
و راه حل سوم برای کاهش آسیب پیتزا اینه که تو خونه خودتون درست کنید که حواستون به میزان چربی و نمکش باشه. آیا واقعا سیر میتونه سرماخوردگی رو خوب کنه؟ خیلی‌ها معتقدن سیر خاصیت ضد باکتری و ضد ویروسی داره و برای همین جلوی ابتلا به سرماخوردگی رو میگیره. بعضی‌ها فکر میکنن خوردن یه حب سیر در روز به درمان سرماخوردگی کمک میکنه. تا حالا ده‌ها پژوهش مختلف روی تاثیر سیر بر سرماخوردگی انجام شده، اما تحقیقات علمی تا امروز نتونستن اینو به صورت قطعی ثابت کنن. یکی از معروف‌ترین این پژوهش‌ها روی 146 داوطلب انجام شده بود. اومدن این افراد رو به 2 گروه تقسیم کردن. به گروه اول هر روز یک قرص حاوی عصاره سیر معادل یه حب سیر دادن و به گروه دوم شبه دارو. بعد از 3 ماه اومدن دیدن تو این گروهی که سیر خورده بودن تعداد کمتری مبتلا به سرماخوردگی شدن نسبت به اون یکی گروه. اما شدت سرماخوردگی افراد با هم در هر 2 گروه یکی بود. برای تایید تاثیر سیر در پیشگیری از سرماخوردگی مطالعات بیشتری لازمه. مصرف سیر برای بیشتر افراد بی‌خطره، مگه اینکه بهش حساسیت داشته باشن. بنابراین درسته که مانع سرماخوردگیتون نمیشن، ولی اگه در یک رژیم غذایی متعادل مصرفش کنید، خیلی بعیده که ضرر داشته باشه براتون. در بخش نفس عمیق برنامه قبلی در مورد کودکی صحبت کردیم که مورد زورگویی و قلدری قرار گرفته بود. اما در این برنامه در مورد کودکی صحبت می‌کنیم که خودش قلدر و زورگوه. آریانا یکی از این بچه هاست. داستانش واقعیه و با صدای خودش روایت شده. ما فقط صدای آریانا رو به فارسی برگردوندیم. من قبلا قلدر و زورگو بودم، ولی الان فهمیدم چرا اشتباهه. فکر میکنم وقتی شروع شد که برادر اولم دنیا آمد. خانواده های آلبانیایی کلاً پسر دوستن. مامان بابای منم بیشتر به اون توجه میکردن و یه جورایی منو خواهرم فراموش کردن. اون یکی برادرم که دنیا اومد بدترم شد. حالا 2 پسر و 2 دختر داشتن. خب معلومه که همه چی برای پسرها بود. احساس میکردم کلاً منو نمیبینن. بعدم به جایی رسید که مامانم جوری تحقیرم میکرد که از خودم میپرسیدم چرا هنوز اینجا موندم؟ چرا نمیتونم مثل خودش باشم؟ چرا اینا باید پدر مادر من باشن؟ چرا باید مطابق میل اونا زندگی کنم؟ تو مدرسه رئیس بازی در می آوردم. چون فکر میکردم تنها جاییه که میتونم به همه چی تسلط داشته باشم. برای همین مثل رئیسا بودم و زورم رو به رخ میکشیدم. تو خونه بهم زور میگفتن. من تو مدرسه زورگویی میکردم. راستش بیشتر از اونیم که بهم زور میگفتن زورگو و قلدر بودم، چون انگار یه جوری دوباره مهم میشدم و با زور گفتن به بقیه قدرت میگرفتم. هر کاری میکردم که بقیه رو ناراحت کنم، چون فکر میکردم وقتی عصبانیم بقیه رو که ناراحت میکنم اون وقته که اونا حال منو میفهمن. که خب کاملا احمقانه بود، اما آدم تو شرایط ذهنی نمیفهمه. از قصد به یکی نزدیک می شدم که بفهمم از چی خوشش نمیاد و چی اذیتش میکنه. بعد یهو باهاش بد می شدم و از همون علیهش استفاده می کردم تا عمدن آزارش بدم. مخصوصا چیزایی می گفتم که بقیه احساس خیلی بدی کنن. از ظاهرشون یا چیزایی که نمیتونستن تغییرش بدن ضدشون استفاده می کردم. می گفتم وا چقدر چشات ریزه، یا دندونا چه کج و کلن. از اینکه همه رو ناراحت میکردم خوشم میومد. اگه همه تو کلاس از من ناراحت تر باشن یعنی اینکه من از همه خوشحال ترم. اینجوری فکر میکردم. نمیتونستم احساساتم رو نشون بدم. برای همین خودم محکم و آروم نشون میدادم. یه دیوار دور خودم کشیده بودم که نمیذاشتم کسی ازش رد بشه. همه چی برای من یه بازی بود. دعوا کردنم با بقیه همه نشونه همه ذهنیتم بود. اینکه من میبرم تو میبازی، من میبرم تو میبازی، من میبرم تو میبازی. انگار با بقیه شطرنج بازی میکردم و هیچ وقتم نمیباختم. یه روز تو راه رو معلم جلومو گرفت و گفت وایستا. هر جور با بقیه رفتار کنی به خودت برمیگرده. اگه میخوای خوشحال باشی دورو بر تو با شادی پر کن. یه چیزی تو ذهنم جرقه زد و امتحانش کردم. وقتی دور و بریام خوشحال بودن بهم میگفتن بیا پیش ما، میدونیم خودت هم دوست داری بیای. من باورم نمیشد با منن.
پیششون که رفتم حال و هواشون روم تأثیر گذاشت. حس خوبی بود. من دنیای خودم رو ساخته بودم. وقتی اون دیوار کنار رفت گیج و گم شدم، چون جز کنترل کردن بقیه چیزی بلد نبودم. باید رابطه ها رو با خیلی از اول می ساختم، ولی به هر حال زخم کارام رو روان بقیه مونده بود. فکر کنم من آدم 0 یا 100ام. تا اون موقع تنها کاری که کرده بودم ناراحت کردن بقیه بود که برعکسش میشد خوشحال کردنشون. از اون به بعد مدام به خودم فشار می آوردم تا هر کاری که میکنم بقیه رو خوشحال کنه. خسته کننده بود. دیگه روی اوضاع کنترل نداشتم، اما احساس خوبی داشتم. برای همین ادامه دادم. تونستم با چند نفر تو مدرسه دوست نزدیک بشم. قبلا هرگز این تجربه رو نکرده بودم. من نمیتونم طرز فکر پدر مادرم رو عوض کنم. نمیتونم قواعد زندگیشون رو تغییر بدم، چون بچم. نمیتونم کنترلشون کنم. فقط باید باهاشون کنار می اومدم. این فیلم میتونه برای معلم ها خیلی مفید باشه. معلم ها میتونن با نشون دادن این ویدیو سر کلاس سر صحبت رو در مورد قلدری با بچه ها باز کنن و در مورد علت و ریشه رفتارهای بچه ها صحبت کنن. دکتر هادی شاگرد فوق تخصص روانپزشکی کودک و نوجوان مهمون ما هستن تا این موضوع رو بیشتر باشون باز کنیم. دکتر شاگرد، همونطور که تو ویدیو دیدیم بچه قلدر بعد از اذیت کردن بقیه یه حس خوبی داره. چطور باید متقاعدش کنیم که این حس خوب کوتاه مدت رو رها کنه؟ خیلی نکته مهمیه. در واقع برمیگرده به سن بچه‌ها. اگر که زیر 10 داریم صحبت میکنیم، یه مقدار بچه‌ها درک این که رفتارشون روی طرف مقابل چه تأثیری میذاره براشون دشواره. بالای 10-12 براشون آسونتر میشه که تجسم کنن دنیا از چشم یک نفر دیگه دیدنش به چه شکلی هست. در قسمت دوم اینه که سعی کنیم تا اونجایی که میتونیم بگیم اگر که یه همچین اتفاقی برعکسش باشه، مثلا بابا بیاد به تو یه همچین حرفی بزنه، یا مثلا دوستت به تو یه همچین حرفی بزنه که تو به کسی دیگه گفتی، تو چه احساسی پیدا میکنی؟ ممکنه بچه‌ها اولش بگن هیچی، این خوبه، مشکلی نداره، ولی گفتگو از اینجا شروع میشه که تو سعی کنی از چشم کسی دیگه این رو ببینی و بعد برچسب این رو شما میتونین بزنین که کسی که به کسی دیگه زورگویی میکنه خودش احتمالاً ترسیده، خودش احتمالاً احساس ضعف کرده که داره اینجوری از خودش دفاع میکنه. چی تو رو اذیتت کرده؟ چی احساس میکنی باعث شده تو بترسی؟ که بچه بدون زورگویی خودش طرف دیگه ای از ترسیدنه و این علامت شجاعت نیست که بخواد صداشو بلند کنه یا کسی رو بزنه یا بخواد از رفتارهای غیر قابل قبول استفاده بکنه. وقتی فهمیدیم کودکمون قلدری داره میکنه، چطور باید باش برخورد کنیم؟ این خیلی مهمه به پیش زمینش نگاه کنیم. اگر که فرزند من داره این کارو میکنه، من مهمه برام که بدونم از گذشته اتفاق مشابه بر خودش افتاده یا نیفتاده، بدونم که علائم دیگه‌ای مربوط به بهداشت روان وجود داره، برای اینکه بچه‌ها ممکنه که به دلیل اضطراب، خلق پایین یا مسائلی مثل بیش فعالی فرض بکنین یا اختلال رفتاری اینجور رفتارها رو از خودشون نشون بدن. بنابراین یک رفتاری نیست که یک شبه یه دفعه در یک نوجوانی به وجود بیاد. پیش زمینش رو باید بررسی کرد. در وهله دوم اگر لازمه که صحبت بشه، خیلی مهمه که این رو راست با بچه مطرح بکنین. بابا و مامان از مدرسه شکایت شنیدن و این در مورد این هستش که چیزی که تو گفتی یا کاری که کردی باعث شده که یک کس دیگه خوشحال نباشه و شکایت بکنه. ما باید به این جواب بدیم. فکر میکنی چیکار باید بکنیم؟ و ممکنه با این پرسش اونو در یک موقعیتی بذارین که خودش شروع کنه به حل مسئله، به جای اینکه بهش بگین که آره اینطوری شده ما باید بریم این کارو بکنیم. بهش بگین تو فکر میکنی بعد چیکار کنیم؟ و بعد اگه دیدین که داره توی مسیر درستی میره، خب میتونین هی به جوابش اضافه بکنین. خب آره اولش باید معذرت بخوایم، اولش باید توضیح بدیم که کاری که کردیم قصدمون چی بوده، قصد اذیت نداشتیم، تصادفی شده. یا اینکه مثلا آره نه، ممکنه بگیم که آره من چون تو این کارو کردی من این کارو کردم، ولی الان که فهمیدم ناراحت شدی، خب معذرت میخوام. معذرت خواستن یادش بدیم. اینکه ندونسته یه کاری رو کرده و غفلت کرده نسبت به اینکه طرف مقابل چه احساسی داره، خب این مهم هستش. ولی اگه فکر میکنین با گفتن این چیزا و تکرار این چیزا باز به جایی نمیرسین و اون رفتار هی داره ادامه پیدا میکنه، خیلی مهمه که فکر کنیم چی تو زندگی این
نوجوان داره اتفاق میفته که رفتارهای خشونت‌آمیز رو از یه جایی داره به یه جای دیگه منتقل میکنه. ممکنه من پدری باشم که دارم بچه رو اذیت میکنم و رفتار خشونت‌آمیزی دارم مستقیم یا غیر مستقیم با کلام، با رفتار فیزیکی، که اگه بچه زورش به من نمیرسه داره اینو میبره مدرسه و بچه دیگه منتقل میکنه. بنابراین جابجایی این خشونت و این احساسات مهم هست که بهش نگاه بشه و در هر صورت اگر شرایط از اینی که توضیح دادم به طور معمول پیچیده تر میشه و حلش سخت میشه، کمک بخواین، با مشاوره صحبت بکنین و بخواین که کسی به رفتار خود شما به عنوان پدر مادر و رفتار فرزندتون نگاه بکنه. دکتر شاکر، خیلی وقتها پدر مادر قلدری بچه رو میبینن و تازه میگن چقدر خوب که بچه‌مون میتونه گلیمش رو از آب بکشه بیرون، یا چقدر خوب که بچه‌مون میتونه حقش رو بگیره. این مرز بین این که بچه داره قلدری میکنه یا رفتارش ناشی از اعتماد به نفسشه کجاست؟ خب همه دوست دارن بچه‌ها اعتماد به نفس داشته باشن، از حقشون دفاع کنن، به جاش بتونن بگن نه من اینو نمیخوام، یا اگه چیزی رو دوست دارن به جاش بگن که آره من اینو میخوام. اینا چیزای مثبتش هست. ولی اگر که دوباره ما مرز این رو بذاریم که چه رفتاری خشونته، چه رفتاری قانون شکنیه و چه رفتاری به حق و حقوق دیگران آسیب میزنه، اون مرز اونجا قرار میگیره. به سن بچه‌ها خیلی بستگی داره. باز اگر بچه‌هایی هستن که توی مقطع پیش دبستانی، دبستان دارن تازه یاد میگیرن که چجوری اسباب بازی‌هاشون رو به اشتراک بذارن یا قوانین بازی رو رعایت بکنن، اگر اونجایی که شما میبینین بچه‌ها دارن جرزنی میکنن، قوانین رو میشکنن و دلشون میخواد که فقط خودشون اول باشن، اگر شکست بخورن شکست رو قبول نمیکنن، اونجا بچه‌ها احتیاج به کمک دارن. باز بچه‌هایی هستن که حساس‌ترن، به دلایل مختلف نمیتونن شکست رو بپذیرن و براشون خیلی سخته، اونا باید باشون جداگونه گفتگو بشه. اگر به دلیل شکست ممکنه که رفتارهای پرخاشگری بکنن، بازی رو خراب بکنن، اونا جداگونه باید کمک بشه. ولی اگه داریم بچهای مثلا سن بالای دوباره 10-12 رو صحبت میکنیم که باز درک اجتماعی بچهای مقدار پیشرفته شده، خیلی برمیگرده دوباره به این که اگر اون قانون شکنی و اون رفتار منفی رو از بچه میبینین، وقتی خط قرمز رو بذارین که پرخاش، خشونت کلامی، رفتارهای غیر قابل قبولی پیش میاد که شما باید مداخله بکنین و همونجا بازی رو قطع بکنین یا اون رابطه رو قطع بکنین و بگین که از اینجا به بعدش چیزی نیست که من تایید بکنم. این با اعتماد به نفس و اینکه تو عزت نفس داشته باشی، به خودت احترام بذاری و چیزی رو نمیخوای فرق میکنه. این رفتار تو تبدیل به این شده که تو داری دل دوستتو میشکنی یا داری با این کلامی که به کار میبری باعث میشه که دوستتو از دست بدی و من نمیخوام که تو تنها بشی، نمیخوام که بقیه نخوان که با تو دوست باشن، بنابراین این رفتار رو باید عوض بکنی. خیلی ممنون دکتر شاکر. امیدوارم این برنامه براتون مفید بوده باشه. قسمت‌های مختلف برنامه رو به صورت ویدیوهای جداگونه در اینستاگرام و تلگرام آپلود می‌کنیم. با هشتگ 37 درجه میتونید دنبالش بگردید. این برنامه و آرشیو همه برنامه‌های قبلی 37 درجه در وبسایت BBC فارسی زیر پنجره تلویزیون قابل دیدنه. تا برنامه بعدی مراقب خودتون باشید.